تو هم مثل ندیم فکر میکنی که من اشتباه کردم و اون حق داره؟ آره. اما چرا؟ با وجود همه اینا من اشتباه کردم؟ اون قولشکنی کرده و حقم داره؟ چون اون معنی دوست داشتن رو فهمیده. اون فهمیده که دوست داشتن این نیست که به دستش بیاری. ولی تو حتی نتونستی درس اول عشق رو بفهمی. مگه در مورد رابطه من و اون چی میدونی؟ ها؟ و در مورد عشق چی میدونی؟ بگم؟ میتونی بشنوی؟